جلسه علنی دیروز مجلس خالی از حاشیه نبود. بعد از اون که احمد امیرآبادی توی جمع خبرنگاران حاضر شد و درباره بیماری کرونا صحبت کرد، مجلس رو به دلیل نامساعد بودن حالش ترک کرد. بعد از خروج نماینده قم از صحن، محل استقرار اون توسط نیروهای مجلس ضد عفونی شد. همینطور کیف‌های حاوی ماسک، ژل پیشگیری کرونا و لوازمی از این قبیل بین نماینده‌ها توزیع شد. این در حالیه که مردم باید تموم داروخونه ها رو چک کنن و در نهایت بسیاری از این اقلام رو حتی چندین برابر گرونتر هم نتونن پیدا کنن. باز هم نوید محمدزاده به زبان سینما از خال و روز محسن طاهری، مداح پیشکسوت اهل بیت علیه السلام، بعد از سفر به کشورهای مختلف، در حالی که وارد امارات شده بود، بعد از معاینه در فرودگاه به دلیل تب بالا مشکوک به ویروس کرونا تشخیص داده و بستری شد. با وجود اینکه کارشناسا میگن به حیوانات تا حد امکان نزدیک نشید یا با دستکش بهشون دست بزنید، نفیسه روشن ویدیویی منتشر کرده که با عشق داره با یه پرنده بازی میکنه. این ویدیو با واکنش‌های زیادی روبرو شده. کاربرا گفتن آخرش کرونا میگیری خانم روشن. گرفتی؟ خوبه. با وجود مصوبه شورای تامین استان قم مبنی بر توقف موقت برپایی مراسم جمعی در حرم مطهر حضرت معصومه سلام الله علیه به منظور پیشگیری از شیوع بیماری کرونا، نماز جماعت مغرب و عشا دیشب در این مکان برگزار شد. همینطور قومی ها خواستار برچیدن حائل های دور زری شدند. شعر خوندن بازیگر پیشکسوت برای ویروس کرونا. ز صدها خان گذر کرده است ایران، که هرگز نیست بر این سادگی آن. خدا را کی خوش آید ای کرونا، ز منزلگاه ایرانی برون آن.